دوستای گلم سلام، عصر پاییزیتون بخیر. امیدوارم که هر جا که هستین خوب و خوش و سلامت باشین و ایام به کامتون باشه. امشب اومدم زعفرانیه تهران که تو شمال پایتخته و جز منطقه های لوکس و مرفه نشینه و تیپ و استایل و سبک زندگی بچه های اینجا با بقیه جاهای کوچولو فرق میکنه و قرار حال و هوای اروپایی اینجا رو بهتون نشون بدم. پس با من همراه باشین چون قراره یه ویدیوی جذاب با هم ببینیم و از همه مهمتر یه سورپرایز جذاب براتون دارم که جلوتر و وسطای ویدیو بهتون میگم. الان که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم چهارشنبه 19 مهر ماهه و ساعت حدود 7 شبه. حالا قبل از اینکه بریم و این مرکز خرید رو با هم ببینیم، همین اول کاری حمایت و سابسکرایب معرفتی یادتون نره لطفا. این مرکز خرید لوکس پالادیومه که یکی از بزرگترین، معروفترین و مدرنترین مراکز خرید تهرانه و بهترین برندهای داخلی و خارجی اینجا شعبه دارن. تنوع محصولات و فروشگاهاش خیلی زیاده و معماری خیلی خوشگلی داره. برام جالبه که بدونم لوکس ترین مرکز خرید تو شهر شما اسمش چیه. حتما تو کامنت ها برام بنویسین که از کدوم شهر یا کشورین و اسم بهترین و لوکس ترین مرکز خرید شهرتون چیه. حالا خدا رو چه دیدین، شاید قسمت شد و اومدم و براتون از اون مرکز خرید فیلم گرفتم.
راستی بچه ها اینم بگم که من جدیدن یه کانال ولاگ زدم و توش از روزمرگیام و سفرام و تفریحاتم و آشپزیام و کلا اینجور چیزا میذارم. خوشحال میشم که ازم حمایت کنید و اگه دوست داشتین چنلم رو سابسکرایب کنید و با من همراه بشین. لینکش رو تو دیسکریپشنم براتون مینویسم. دارید میبینید دیگه اینجا هم فودکورت بزرگ و شلوغ و معروف پالادیومه و شما میتونید انواع غذاهای دریایی، ایرانی، فرنگی، فست فود، کبابی و هر چیزی که دلتون بخواد اینجا سفارش بدید. ساختمون پالادیوم توی زمین به مساحت 10,000 متر مربع ساخته شده و 150 تا واحد تجاری، 120 تا فروشگاه و 25 تا رستوران و فودکورت و کافی شاپ داره. این ساختمون طراحیش خیلی جالبه و از ضلع جنوبیش 13 طبقه، ضلع شمالیش 11 طبقه و از سمت همکف هم 6 طبقه داره. طراح و معمار این مرکز خرید پدرام امن‌زاده است و مالکش هم آقای حسن رفتاریه.
تو مرکز خرید پالادیوم فروشگاه متنوعیه و خب از اونجایی که برندهای لوکس و معروف اینجا شعبه دارن، قیمت‌های این مرکز خرید خب به نسبت بالاه. اگه خواستین به این مرکز خرید بیاین، نزدیکترین مترو بهتون ایستگاه تجریشه و خب باید تو ایستگاه تجریش از قطار پیاده شین، بعد با تاکسی خودتون رو به زعفرانیه برسونید. ما به انتهای این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که از دیدنش لذت برده باشین، این ویدیو رو دوست داشته باشین و ممنون میشم که از من حمایت کنید و اگر سبک ویدیوهام خوشتون میاد دکمه سابسکرایب رو بزنید، با من همراه بشین و حتی زنگوله کنارش هم فعال کنید که وقتی ویدیوی جدید گذاشتم از اون مطلع بشین. دیگه منتظر لایک و انرژیای خوبتونم هستم.